فصل دوم. چگونه از حقیقت زندگی اجتناب میکنیم؟ چرا به خودمان دروغ میگوییم؟ برای اجتناب از احساساتی که هنگام مواجهه با حقیقت و پذیرش آن به وجود میآید. ما اغلب به جای مواجه شدن با حقایق زندگی در انتظار تحقق خیال پردازی هایمان میمانیم و از حقایق زندگی اجتناب میکنیم. با انتظار برای غیر واقعی شدن چیزی که واقعی است، درباره عزیزانمان، خودمان و زندگی به خودمان دروغ میگوییم. ما رنج میبریم چون با واقعیت میجنگیم، جنگی که همیشه در آن بازنده ایم. دروغ‌هایی که به خودمان میگوییم برای ما نامرئی است. به همین دلیل است که به یک درمانگر نیاز داریم تا به ما کمک کند تا دروغ‌ها و هزینه‌هایی را که به ما تحمیل می‌کنند ببینیم. در آن صورت است که می‌توانیم با حقایقی که از آنها اجتناب کرده ایم روبرو شویم. وقتی دست از تخیلاتمان برمی‌داریم، با واقعیت روبرو می‌شویم. با پذیرش واقعیت و احساساتمان درست همانطور که هستند، نه تنها خود واقعیمان، بلکه جهان را آنگونه که هست کشف می‌کنیم و می‌توانیم در دنیا و حقایقی که برایمان آشکار می‌کند قدم بگذاریم. داستان مرد شکنجه شده و همسر کشته شدهش بسیار وحشتناک است. همه داستان‌ها انقدر وحشتناک نیستند، اما به این معنا نیست که کمتر تکان دهنده یا دردناکند. هر داستان نشان می‌دهد که درمان چگونه می‌تواند ما را از توهمات گمراه کننده در زندگی برهاند و به سمت واقعیت یا همان راهنمای قابل اطمینان هدایت کند. بیماری سلامتی را به عنوان موهبتی که ممکن است از دست بدهیم آشکار می‌کند. وقتی مرگ زندگی ما را می‌رباید متوجه می‌شویم هیچ چیز نداریم. به نظر می‌رسد جسم، ذهن، زندگی و عزیزانمان به ما تعلق دارند، تا اینکه آخرین نفس مالکیت ما را به عنوان یک سراب آشکار می‌کند. چیزهایی که در زندگی از دست می‌دهیم می‌تواند توهمات ما را از بین ببرد و نشان دهد که همه چیز به ما عطا شده و ما مالک هیچ چیز نیستیم. از دست دادن نه درست است نه نادرست. زندگی به همان شکلی که هست همیشه بر عقاید ما مقدم است. ما معتقدیم زندگی باید بر وفق مرادمان باشد، اما مطابق با اصول خودش پیش می‌رود. ما در کمال تعجب متوجه می‌شویم دنیا بر اساس تصورات ما ساخته نشده است. از این رو مرگ را به دلیل دخالت در تصورات ما از یک زندگی بدون فقدان محکوم می‌کنیم. اما مهم نیست چقدر با واقعیت می‌جنگیم، چون واقعیت همیشه برنده است. با این حال آسیب‌هایی مانند بیماری و مرگ همیشه لزوماً توهمات ما را درباره زندگی از بین نمیبرد. از دیدگاه انکار، مرگ همیشه ناعادلانه و غیر منصفانه است. ممکن است به جای روبرو شدن با آنچه هست چیزی را انتخاب کنیم که وجود ندارد. سپس منتظر بمانیم تا توهماتمان ظاهر شود و واقعیت را ناپدید سازد. وقتی در قید توهم و خیال باشیم، زندگی کنونیمان در انتظار یک زندگی موهم که هرگز از راه نمیرسد سپری می شود. به این ترتیب فقدانهای زندگی با آسیبهایی که به خودمان وارد می کنیم ترکیب می شود. مرگ بخشی از واقعیت است. ممکن است با مرگ یک انسان، یک ازدواج، یک رابطه، یک شغل یا یک رویا مواجه شویم. همه آرزوهای ما در نهایت به مرگ می انجامد. وقتی چیزی را آرزو می کنیم که در واقعیت وجود ندارد، پس از مواجهه با دنیای حقیقی رنگ می بازد. وقتی آرزوی بقا و ماندگاری با فنا و نیستی مواجه می شود و میل به بی‌نهایت به محدودیت می انجامد، حقیقت را در می یابیم. زنی در آرزوی محبت برادرش بود. هرچند برادرش او را طرد کرده، بر سرش فریاد زده و ارثیه‌اش را از چنگش درآورده بود، از آنجا که نتوانسته بود محبت برادرش را به دست آورد، آن را در وجود دخترش می‌جست. با او ملاقات می‌کرد و مورد لطف قرار می‌داد. یک روز برادرش به او گفت دیگر حق ندارد به ملاقات دخترش برود. وقتی زن آخرین امیدش را برای پیوند عاطفی با برادرش از دست داد، سد ظاهریش شکست. غم و اندوه وجودش را فرا گرفت و انکارش از بین رفت.
آیا او پس از سوگواری برای مرگ تصوراتش احساس بهتری داشت؟ او همچنان با برادرش رابطه داشت، اما آن رابطه‌ای که دلش می‌خواست نبود. او گفت: من هرگز در زندگیم مثل جلسه قبل گریه نکردم. بسیار دردناک بود. اما اکنون احساس آرامش می‌کنم. پرسیدم این آرامش را چگونه تعبیر می‌کنی؟ گفت: بعد از اینکه گریه کردم متوجه شدم می‌توانم با حقیقت روبرو شوم. تا زمانی که گریه نکرده بودم نمی‌دانستم چقدر سعی کردم از آن اجتناب کنم. من از این مسئله آگاه بودم، اما واقعا تا جلسه قبل با آن مواجه نشده بودم. دیگر مجبور نیستم با واقعیت بجنگم. الان احساس سبکی می‌کنم. ما وابسته به تصوراتی هستیم که به ما میگویند چگونه باید مورد محبت، احترام و پذیرش دیگران قرار گیریم. زندگی ما و رنج ما ناشی از این تصورات نیست، بلکه از وابستگی ما به آنها نشأت میگیرد. این زن به آرزویش برای داشتن برادر مهربانی که وجود نداشت وابسته بود. هنگام رویارویی با مرگ یک آرزو ممکن است مانند این زن قصه بخوریم یا به اشتباه مدعی شویم که زندگی بی ارزش است. اما در حقیقت تصویری که از خودمان ساخته ایم موهوم است. این زن متوجه شد عشق او به برادرزاده‌اش معنادار است، اما تصور او از خودش به عنوان یک خواهر محبوب پوچ و بی اساس بود. او به خاطر آسیب‌هایی که متحمل شده بود و همچنین آسیب‌هایی که به خاطر امتناع از پذیرش برادر واقعیش به خودش وارد کرده بود اندوهگین شد. واقعیت اغلب ناامید کننده است. در حالی که توهماتمان ما را با وعده تحقق بی‌نهایت اغوا می‌کند، وقتی با یک درمانگر حرف می‌زنیم برای مرگ آن وعده‌های فریبنده سوگواری می‌کنیم. وقتی از این احساسات دردناک اجتناب می‌کنیم، دچار علائمی می‌شویم که ناشی از نادیده گرفتن حقایق عاطفی زندگیمان است. با روان درمانی می‌توانیم با احساساتی مواجه شویم که از آنها اجتناب کرده ایم و زندگی در دنیایی را که دیگر وجود ندارد متوقف کنیم. ما نزد درمانگر می رویم تا با حقایق زندگی و احساساتی که در ما برمی‌انگیزند روبرو شویم، چون امیدواریم که روان درمانی درد و رنج ما را از بین میبرد. البته درمان میتواند چنین نتیجه‌ای به دنبال داشته باشد، اما وقتی با از دست دادن توهمات خود مواجه میشویم ممکن است نوعی اعتراض پنهانی را انتخاب کنیم که همان تسلیم و کناره‌گیری است. من از جنگیدن دست میکشم، اما همچنان از تو متنفرم. واقعیت: راحت باش، عجله‌ای نیست. میتوانی تا هر وقت بخواهی از من متنفر باشی. مردم میتوانند تمام عمرشان را صرف این کار بکنند. تو عادلانه نیستی. واقعیت: عادلانه صفتی است که تو به توهمات خود نسبت میدهی و وقتی من به جای توهم ظاهر میشوم تعجب میکنی. تصور میکنی نفرت تو مرا تغییر خواهد داد و از دست دادن رویاهایت را جبران میکند، اما خیلی دیر شده است. من قبلا توهماتت را در هم شکستم. وقتی آماده بودی میتوانیم برای خودانگاره مرده‌ای که در تابوت خوابیده است مراسم خاکسپاری برگزار کنیم. برگزاری مراسم خاکسپاری برای خودانگاره ارزشمندی که در نظر دیگران دوست داشتنی، پیروز، مورد تحسین و شایسته است بسیار دشوار است. تصاویری که از خودمان در ذهن داریم لباسهایی هستند که خود واقعی ما را پنهان می‌کنند. زندگی آنها را از چنگ ما بیرون می‌کشد و ما گریه می‌کنیم. اما یک راهکار دیگر برای چسبیدن به تصویر ذهنیمان داریم. می‌توانیم غم و اندوه را به عنوان مشکلی در نظر بگیریم که باید از آن عبور کنیم و آن را از بین ببریم. کتاب در مورد مسئله سوگواری ادامه میده و توضیح میده غم و اندوه ما نه یک مشکل بلکه یک مسیر است. وقتی اندوهگین میشویم در مقابل حقیقتی سر فرود میآوریم که دروغ‌ها را از بین میبرد.
و واقعیت را پشت سر می‌گذارد. ما بر غم و اندوه غلبه نمی‌کنیم، بلکه از طریق یک ارتباط همزیستی با آن زندگی می‌کنیم. در این ارتباط ما نیازی به دست کشیدن از توهماتمان نداریم، زیرا اشک‌هایمان وابستگی ما را به خیالاتی که زندگی را از ما دریغ می‌کند از بین می‌برد. به عنوان نمونه‌ای از قدرت شفابخش غم و اندوه، یکی از بیمارانم را مثال می‌زنم که مردی خودویرانگر بود و تا پیش از فرو ریختن دنیایش هرگز به مانعی برخورد نکرده بود که نتواند از پس آن برآید. او در مواجهه با یک عمر خود تخریبی که در آن تمام روابط مهمش را نابود کرده بود گفت: باید از این احساس شرم و گناه خلاص شوم. گفتم اگر آنها مسیری به سوی التیام باشند چه؟ شرم نشانه ای از اعماق درونی است که نشان می‌دهد مطابق آنچه می‌خواستی عمل نکردی. او با چشمان اشکبار گفت همینطور است. گفتم احساس گناه نسبت به کسانی که به آنها آسیب زده‌ای عشق تو را نشان می‌دهد و بخش والای وجودت از تو می‌خواهد به اصل خودت برگردی. گفت فکر نمی‌کنم تا به حال سعی کرده باشم از زندگیم لذت ببرم و بهترین رفتار را داشته باشم. گفتم نیازی نیست خودت را از احساس شرم و گناه برهانی، باید آنها را تحمل کنی. آنها نشانه‌هایی از خود واقعی تو هستند، مردی که در پس نقاب بی‌اعتنایی نهفته است. گناه و شرم او باعث درد و رنجش نشده بود، بلکه دروغ‌هایش او را آزار می‌داد. ما هرگز از عمیق‌ترین احساسات ما نصیب نمی‌خوریم، بلکه مقاومت ما در برابر آنهاست که ما را می‌آزارد. با پذیرش زندگی درست به همان شکلی که هست درد شدیدی را متحمل می‌شویم. ما تصور می‌کنیم زمانی می‌میریم که توهماتمان در حال مرگ است و پرده‌های بین ما و واقعیت را از بین می‌برد. اما در نهایت می‌توانیم در سایه حقیقت خود واقعیمان آرام بگیریم. این مرد در جلسه بعدی به خاطر روابطی که از بین برده بود احساس غم و اندوه می‌کرد. او متوجه شده بود در زندگی به یک شخصیت ریاکار تبدیل شده است که هیچ کس نمی‌تواند او را دوست داشته باشد. او در حالی که به خاطر چیزهایی که از دست داده بود می‌گریست و به خاطر دروغ‌هایش احساس گناه می‌کرد، گفت نمی‌دانم به خاطر آنکه انسانیتم را به من بازگرداندید چگونه از شما تشکر کنم. در واقع نیازی نبود من انسانیتش را به او بازگردانم، زیرا همیشه در اعماق وجودش و زیر دروغ‌هایش پنهان شده بود. اعتیاد فراگیر. میزان رنج ما به فاصله ما از واقعیت بستگی دارد. به جای آنکه با دویدن به سوی حقیقت به رنجمان پایان دهیم، از طریق غذا خوردن، کار کردن، الکل، مواد مخدر و روابط جنسی از آن فاصله میگیریم. چیزهایی که به اشتباه اعتیاد در نظر گرفته میشوند دقیقاً به اعتیاد واقعی اشاره دارند. ما معتاد به نبودن در زمان حال هستیم. نمیخواهیم احساساتمان را درک کنیم. ما زمان حال را نمیخواهیم، بلکه به گذشته یا آینده‌ای موهوم چسبیده‌ایم. مردی که قبلا داستانش را گفتم و قاتل همسرش را کشته بود، نمیخواست آنچه را که احساس کرده بود دوباره احساس کند یا خاطراتش را دوباره به یاد بیاورد. اما آن احساسات و خاطرات واقعی بود. کشتن قاتل همسرش نمیتوانست او را دوباره زنده کند. ما گرفتار یک تجربه خیالی از من نه، اکنون نه هستیم و این همان اعتیاد فراگیر است. غذا، مواد مخدر، اینترنت، روابط جنسی، شهرت، کار، مشروبات الکلی ابزارهایی هستند که ما برای ترک دنیای واقعی و حرکت به سوی یک دنیای خیالی از آنها استفاده می‌کنیم. دنیایی که مردم آن باید آنگونه باشند که ما تصور می‌کنیم. ما در آرزوی گذشته یا آینده ایدئال هستیم که هرگز وجود نداشته است. ما نمی‌توانیم دیروز را امروز زندگی کنیم. به جای حضور در برابر آنچه اکنون وجود دارد، منتظر چیزی هستیم که آرزو می‌کنیم وجود داشته باشد. ما تصور می‌کنیم اگر در زمان یا مکان دیگری زندگی می‌کردیم، وجودمان سرشار از آرامش، استراحت و رضایت بود. میل شدید نسبت به من نه، اینجا نه، الان نه، ما را بی خانمان نگه می‌دارد.
ما سعی میکنیم با شتافتن به سوی لحظه بعد از این لحظه فرار کنیم، اما این لحظه تنها محل آرامشی است که تا به حال داشتیم. ما به سوی زمان، مکان یا مسیر دیگری میشتابیم به این امید که خودمان را کامل کنیم، در حالی که همین الان هم کامل هستیم بدون اینکه بدانیم. در این گریز بیوقفه به سمت چیزی که می‌خواهیم، آنچه را واقعاً هستیم ترک می‌کنیم. چیزی که ما را کامل می‌کند پذیرش تمام چیزهایی است که اکنون احساس می‌کنیم. اما چیزهایی را که اینجاست نمی‌خواهیم. ما چیزهایی را می‌خواهیم که آرزو داریم و به جای آنکه خودمان را همانطور که هستیم بپذیریم، در جستجوی آرزویی برمی‌آییم که بیشتر ترجیح می‌دهیم. ما عمرمان را برای رسیدن به توهماتی که دوست داریم صرف می‌کنیم و باور داریم آنچه می‌خواهیم بسیار دور است، در حالی که آنچه باید بدانیم همین جا در کنار ماست. ما می‌کوشیم از چیزی که دوست نداریم بگریزیم، آن را دفع یا متوقف کنیم و از ترس‌هایمان که چراغ راه ماست دور باشیم. ترس نوری است که به ما نشان می‌دهد چگونه مقاومتمان را در هم بشکنیم. وقتی چیزهایی را که از آنها می‌ترسیم در آغوش بگیریم، پیوند میان خود درونی و خود بیرونیمان رخ می‌دهد. با این حال اغلب به جای اینکه متوجه باشیم در حال مقاومت در برابر احساسات درونیمان هستیم، در برابر افرادی که احساساتمان را برمی‌انگیزند مقاومت می‌کنیم. برای مثال در برابر همسرانمان مقاومت می‌کنیم. آنچه را که می‌گویند نادیده می‌گیریم و انتظار داریم چیزهایی بگویند که ما می‌خواهیم. با این حال دور کردن آنها از چیزی که واقعاً هستند ممکن است به طلاق و جدایی منجر شود. مردی میانسال با کلاه بیسبال، شلوارک جین و کفش صندل به دفتر من آمد و با لحن بی‌تفاوتی گفت همسرش می‌خواهد طلاق بگیرد. زن پس از سالها درگیری، رواندرمانی‌های فردی و زوج درمانی، زندگی مشترک را ترک کرده بود. اما مرد همچنان می‌خواست برای نگه داشتن او تلاش کند. مرد گفت باورم نمی‌شود که او طلاق می‌خواهد. گفتم نیازی نیست باور کنی، او باور دارد. گفت نمی‌فهمم برای چه می‌خواهد طلاق بگیرد. گفتم نیازی نیست بفهمی که چرا می‌خواهد طلاق بگیرد، او طلاق می‌خواهد. او لبخندی زد و گفت بله می‌دانم، اما با عقل جور در نمی‌آید. گفتم نیازی نیست با عقل جور در بیاید، با عقل او جور در می‌آید. گفت نمی‌خوام تسلیم شوم. گفتم شاید زمان تسلیم شدن نباشد. گفت بله، می‌خواهم این مشکل را حل کنم. گفتم آیا می‌توانیم بپذیریم که تو این را می‌خواهی در حالی که همسرت چنین چیزی را نمی‌خواهد؟ غم و اندوه در چهرهش پدیدار شد و اعتراف کرد تازگی‌ها با بچه‌ها به سفر رفتیم و همه چیز خیلی خوب بود. مکسی کرد و ادامه داد فقط برای یک روز. بیشتر مکس کرد و با لبخندی گفت تا اینکه با هم مشاجره کردیم و همسرم گفت تو از دست من عصبانی هستی، مگه نه؟ و من گفتم من ازت متنفرم. بعد از این شکاف در انکارش گفت شاید فکر میکنی من در حال انکارم، اما نمیخواهم تسلیم شوم. اگر به انکار او اشاره میکردم فقط باعث تقویت باورهایش میشدم و این مسئله به او کمک نمیکرد تا متوجه انکار خودش شود. بنابراین تصمیم گرفتم انکارش را بازگو کنم و فکر کردم اگر او انکارش را در وجود من ببیند راحت‌تر میتواند آن را در خودش کشف کند. گفتم چرا باید تسلیم بشوی؟ شاید یک هفته دیگر، یک ماه دیگر یا یک سال دیگر زمان مناسبی باشد. شاید بهتر باشد صبر کنی. او آهی کشید و گفت بله، به هر حال پای بچه‌ها در میان است و او به این فکر نکرده که آینده بچه‌ها چه می‌شود. گفتم با توجه به اینکه بچه دارید و همسرت فکری برای این موضوع نکرده و از تو خواسته تا ماه نوامبر خانه را ترک کنی، شاید الان زمان مناسبی برای تسلیم شدن نباشد. لبخند از روی صورتش محو شد و آهی کشید. چند سال است که دیگر نمیخواهد با من رابطه داشته باشد. به من گفت میتوانیم کنار هم بمانیم اما بدون رابطه جنسی
و این موضوع واقعا برای من مهم است. گفتم با اینکه همسرت دیگر نمیخواهد با تو رابطه جنسی داشته باشد و طلاق میخواهد، شاید بهتر باشد که صبر کنی. گفت اوایل ازدواج ما خیلی مهربان و دلسوز بود. گفتم چه حیف، چرا باید دختر مهربانی را که به تو اهمیت میداد و دوستت داشت رها کنی؟ صورتش رو که قرمز شده بود برگرداند و اشک از گونه‌هایش جاری شد و به سد انکارش نفوذ کرد. انکار و جدایی باعث درد و رنج او شده بود. او احساسات همسرش را انکار می‌کرد و این مسئله به ازدواجش آسیب زده بود. او به جای گوش دادن به همسرش به خواسته‌های خودش گوش سپرده بود. تعجبی نداشت که همسرش طلاق می‌خواست. مرد احساسات و حرف‌های زن را طلاق داده و با انکار خودش ازدواج کرده بود. آیا آمیزش او با انکار باعث شده بود همسرش از آمیزش جنسی با او دست بکشد؟ مرد منتظر بود همسری که می‌خواست طلاق بگیرد به یک زن دوست داشتنی و با محبت تبدیل شود. اما در انتظار این آرزو، همسر واقعیش را مجبور به ترک خانه کرده بود. او با تنبیه همسرش به خاطر عدم تطابق با خیالات خود، سعی داشت با الغای حس گناه او را به زنی که می‌خواست تبدیل کند. همسرش او را ترک کرد، چون مرد از مدت‌ها پیش به خاطر تصویر خیالی که در ذهنش داشت او را ترک کرد. وقتی مرد خواسته همسرش را انکار می‌کرد، می‌توانستم با او بحث کنم. اما در این صورت به نظر می‌رسید بین من و او تضاد وجود دارد. وقتی من انکار او را به نمایش گذاشتم، تضاد میان انکار خودش و واقعیت را تجربه کرد. در نتیجه درد او به بیرون راه یافت. چشمهایش را بست. اما خواسته همسرش برای طلاق تنها به خاطر اینکه مرد آن را نمیدید ناپدید نشد. تنها راهکاری که میتوانست زن را به تجدید نظر در تصمیمش برای طلاق وادار کند این بود که مرد از بی‌اعتنایی نسبت به احساسات و حرفهای او دست بردارد. اگر مرد به جای گوش دادن به همسرش به انکار خودش توجه میکرد، زن دلیلی برای گوش دادن به حرفهای او نداشت. مرد میتوانست به جای آنکه منتظر بماند تا همسرش به شخصی که میخواست تبدیل شود، با درک کردن و همدردی با او به رنجهای خود پایان دهد. او متوجه نبود رابطه او با تصویر ایدئالی که از همسرش در ذهن داشت یک رابطه خیالی و بیهوده است. او واقعیت را انکار میکرد تا از احساساتش درباره آن اجتناب کند. بهای این کار چه بود؟ نادیده گرفتن خواسته همسرش برای طلاق مانع تصمیم زن برای جدایی نشد. در ادامه با مبحث فرار، درمان جغرافیایی، کتاب توضیح میده که ما به ندرت از مشکلاتی که بیرون از وجودمان باشد میگریزیم، اما از احساساتی که در قلبمان وجود دارد به طور کامل فرار میکنیم. از آنجا که نمیدانیم از آنچه درون ماست میهراسیم، به اشتباه از چیزی میترسیم که بیرون از ماست. ما سعی میکنیم از مشکلاتمان فرار کنیم که همان درمان جغرافیایی است، اما نمیتوانیم خودمان را از زندگی خارج کنیم. مهم نیست کجا میرویم، سایه ما و احساساتمان همواره دنبال ماست. هر چیزی که درون ماست و از آن فرار میکنیم همواره در جستجوی عشق ما برمیآید. با این حال به جای کمک به آنچه در حال تلاش برای رسیدن به ماست، به سرعت از آن دور میشویم و از درنگ کردن و تغییر احساساتمان امتناع میکنیم. اگرچه ما روان درمانی را درمان کلامی مینامیم، میتوانیم از کلمات استفاده کنیم تا از صحبت کردن درباره احساساتی که باید با آنها مواجه شویم تفره برویم. زن جوانی با من صحبت میکرد و به راحتی از کنار احساساتش میگذشت. حرفش را قطع کردم و از او پرسیدم آیا متوجه هست چقدر سریع صحبت میکند؟ او گفت من همیشه همینطور صحبت میکنم. گفتم تو اضطراب و احساسات خود رو کنار میزنی. اگر نگاهی به ورای حرفایت بیاندازی چه احساسی داری؟ گفت اما من حرفای زیادی برای گفتن دارم. گفتم البته، اما اجازه هست نگاهی به درون بیاندازیم و ببینیم چه احساسی داری؟ با چهره‌ای که ناراحتی در آن هویدا بود گفت من عصبی هستم. گفتم چه احساسی در پس آنچه تو را عصبی می‌کند نهفته است؟ او شروع به گریه کرد. وقتی از تفره رفتن درباره احساساتمان دست می‌کشیم،
آنها به آغوش ما برمیگردند. تصور میکنیم از آنچه برای التیام لازم است فاصله داریم، اما همیشه همون تجربه مورد نیاز را در اختیار داریم. تجربه‌ای که اکنون در اختیار ماست، چیزی که نمیخواهیم و از آن فرار میکنیم. در رقابت برای یافتن تمامیت دچار فراموشی میشویم. درختان برای رشد عجله ندارند. ما هرگز یک جوانه را نمیکشیم تا زودتر شکوفا شود. یک گل هرگز نمیخواهد متفاوت یا برتر باشد. گل فشار درونی زندگی را تحمل میکند و گلبرگ ها را بیرون میراند تا شکوفه را تشکیل دهد. آیا تا به حال شده است که یک گل رز را که به نظرتان بسیار زیباست از شاخه بچینید؟ آن را در یک گلدان بگذارید، چند بار در روز به آن نگاه کنید و شاهد پژمرده شدنش باشید. گل تغییر می‌کند، اما هرگز زیبایی خود را از دست نمی‌دهد، حتی زمانی که آخرین گلبرگ روی میز کنار گلدان می‌افتد. ما پیچیده تر از یک گل هستیم. احساساتمان شخصیت واقعی ما را آشکار می‌کند و اگر احساساتمان را رها کنیم، ارتباطمان را با اعماق درونیمان قطع کردیم. در این صورت احساس فقدان می‌کنیم، حتی اگر نتوانیم آن را به درستی تشخیص دهیم. اگر به جای آن تصمیم بگیریم که با ناراحتی حاصل از احساساتمان کنار بیاییم، می‌توانیم در پس کلمات، بهانه‌ها و توضیحات خود واقعیمان را کشف کنیم. آیا می‌توانیم در ناآگاهی باقی بمانیم و با میل به دانستن در فرایند شکوفایی کنار بیاییم؟ اگر درباره افکار و احساساتمان با دیگران صحبت کنیم چه می‌شود؟ نمی‌دانیم چگونه شکوفا خواهیم شد، چگونه یک رابطه به کمال می‌رسد و زندگی چگونه شکل می‌گیرد. آیا می‌توانیم طاقت بیاوریم که ندانیم به چه کسی تبدیل خواهیم شد؟ برای بهبودی باید ترسمان را برای آشکار کردن خود در برابر کسی که تاکنون ملاقات نکرده ایم و ترس از تبدیل شدن به کسی که می‌توانیم باشیم بپذیریم و با آن کنار بیاییم. ما نزد درمانگر می‌رویم تا در پس افکاری که دیگران به ما القا می‌کنند خود واقعیمان را بشناسیم. چیزهایی را باور داریم، تغییر دهیم و ایده‌هایی را که حتی بدون آنکه متوجه باشیم به آنها جان می‌بخشیم. از سرمان بیرون کنیم. تنها درمان ناشناخته نیست. ما قلمرویش ناشناخته‌ای هستیم که هرگز کاوش نشده‌ایم و توانایی‌های بالقوه ما هرگز نمایان نشده است. چگونه می‌توانیم افراد معتاد را قضاوت کنیم؟ ما خودمان به عدم تحمل احساسات و آنچه واقعا هستیم اعتیاد داریم. ما به تصورات خیالی از خودمان، دیگران و آنچه واقعا هستیم چگونه میتوانیم افراد معتاد را قضاوت کنیم؟ ما خودمان به عدم تحمل احساسات و آنچه واقعا هستیم اعتیاد داریم. ما به تصورات خیالی از خودمان، دیگران و ذهنیت‌های گوناگون چسبیده ایم. اینها مخدرهای واقعی هستند. خوشبختانه برای رشد ما زندگی در مقابلمان ظاهر می شود. زندگی همیشه وفادار است. هر روز برای دیده و پذیرفته شدن برمیخیزد و احساسات و مخالفت ما را نسبت به چیزهایی که واقعا وجود دارد برمیانگیزد. واقعیت ما را به پیوند دوباره با دنیای بیرون دعوت می کند. درمانگر نیز دعوت مشابهی انجام می دهد. آیا حاضری با کسی که واقعا هستی روبرو شوی و آن را در آغوش بگیری تا التیام پیدا کنی؟ من نمیخواهم خودم باشم. من به تصویری که میخواهم باشم اعتیاد دارم. به او گفتم مشکل اعتیاد تو نیست، پذیرش اعتیاد. گام بعدی برای رسیدن به تمامیتی است که به دنبال آن هستی. چیزی که باید بپذیری شخصیت کنونی توست. گفت امیدوار بودم بتوانم از اعتیادم جدا شوم. گفتم نه، تو امیدوار بودی بتوانی از زندگی درونی و بیرونیت جدا شوی، اما آنها برای همیشه با تو پیوند خوردند. بخش بعدی، دروغ‌های فراگیر در زندگی و درمان. برای طرد زندگی درونی و بیرونی خود باید دروغ بگوییم. اما این دروغ برای ما متفاوت، فراگیر و حتی نامرئی است.
در واقع یک سپر دفاعی است، همانطور که دونالد ملترز روانکاو آمریکایی گفته است. دیوارهای دفاعی دروغ‌هایی هستند که ما برای اجتناب از درد به خودمان میگوییم. زنی که شوهرش به او خیانت کرده بود گفت نباید این کار را میکرد. دروغ واقعیت نباید آن چیزی باشد که هست. مردی که در کودکی توسط پدرش مورد آزار جسمی قرار گرفته بود گفت خوشحالم که پدرم مرا کتک میزد، حقم بود. اما دروغ این است که من وانمود میکنم که به پدرم عشق می‌ورزم و هیچ خشمی نسبت به او در وجودم نیست. زنی که شوهرش او را ترک کرده بود میگفت شوهرم برمیگردد. اما دروغ این است که اگر واقعیت را نگویم ناپدید خواهد شد. زنی را تصور کنید که از ارتباط با دیگران اجتناب میکرد و تنها منزوی افسرده بود. از او پرسیدم احساست نسبت به رابطه نامشروع شوهرت چیست؟ او پاسخ داد احساس پوچی میکنم. او بدون اینکه بفهمد به خودش و به من دروغ میگفت. آیا میتوانم با زنی که احساس پوچی میکند ارتباط برقرار کنم؟ یا باید به او بگویم چطور خودش را پشت نقاب پوچی پنهان کرده است؟ آیا باید دروغش را باور کنم؟ همه ما زمانی که پر از احساسات بوده ایم با وجود دردهای فراوان تظاهر به پوچی کرده ایم. هیچ یک از ما در موقعیتی نیستیم که دیگران را به خاطر پنهان کردن احساساتشان قضاوت کنیم. او تظاهر به پوچی میکرد و از من میخواست با یک زن پوچ در یک رابطه پوچ ارتباط برقرار کنم. ما در مقابل چه به عنوان یک دوست و چه به عنوان یک درمانگر باید یک واقعیت رو بپذیریم. او دروغ میگفت. او احساساتی داشت. زیرا ما همیشه احساساتی داریم. فقط احساساتش را از دیگران پنهان میکرد. چرا؟ مادر کودکی زندگی درونیمان ما در کودکی زندگی درونیمان را پنهان میکنیم تا به پدر و مادری بچسبیم که نمیتوانیم حقیقت را با آنها در میان بگذاریم. وقتی درباره احساسمان با کسی حرف میزنیم حقیقت تجربه خود را در این لحظه به اشتراک میگذاریم. اگر یکی از والدین هنگام ابراز احساسات ما خشمگین یا مضطرب شود یاد میگیریم احساساتمان را پنهان کنیم تا پدر و مادرمان کمتر نگران شوند و رابطه‌مان را حفظ کنیم. این زن یاد گرفته بود وانمود کند که احساساتش ناپدید شدند و این پنهانکاری را همانند زبان مادریش بسیار نامحسوس و به راحتی آموخته بود. مشکل اینجاست که احساسات ما فقط با پنهان کردن ناپدید نمی‌شوند. روابط نزدیک این زن در گذشته موجب رنج و ناراحتیش شده بود. از آنجا که مادرش از او فاصله گرفته بود، او نیز از احساساتش و از من فاصله می‌گرفت. با این حال مشکل فاصله گرفتن هدیه او برای ماست. شخصیت کنونی او نشان می‌دهد که چگونه دیگران در گذشته او را آزار دادند. به این ترتیب موانعی که پیش روی عشق ورزیدن قرار دارد، زخم‌هایی را که باید التیام یابد آشکار می‌کند. این زن انتظار داشت من رابطه پوچی را بپذیرم که او به عنوان یک کودک مجبور به پذیرش آن شده بود. اما اگر پوچی او را میپذیرفتم یک رابطه پوچ داشتیم. به جای پذیرش رابطه‌ای که او پیشنهاد میکرد و به او آسیب میرساند، رابطه‌ای را پیشنهاد دادم که باعث التیام رنج‌هایش میشد. وقتی گفت احساس پوچی میکند پاسخ دادم میگویی احساس پوچی میکنی و از من میخواهی با یک زن پوچ ارتباط برقرار کنم؟ در این صورت یک رابطه پوچ خواهیم داشت. تو بین من و خودت دیواری از پوچی کشیده ای. چه احساسی نسبت به من داری که باعث می شود چنین مانعی ایجاد کنی؟ گفت مطمئن نیستم، میخواهم از شما کمک بگیرم. او تهدید کرد اگر من صادق باشم میرود. درست همونطور که مادرش رو تهدید کرده بود. با شنیدن این تهدید گفتم به نظر میرسد که نسبت به حرف من واکنش نشان میدهی. چه احساسی نسبت به من داری؟ وقتی با دیگران صادق هستیم و ما را تهدید میکنند ممکن است با دروغ آنها موافقت کنیم تا تضاد و درگیری پیش نیاید. اما با پذیرفتن دروغ یک فرد در تضاد با حقیقت قرار میگیریم.
در حالی که دروغ فرد باید در مقابل واقعیت قرار گیرد. اگر آن دروغ را بپذیریم، شخص را رها می‌کنیم. وقتی از او پرسیدم چه احساسی دارد، گفت فکر نمی‌کنم احساسی داشته باشم. منظورم این است که می‌توانستم چیزی از خودم درآورم، اما واقعی نخواهد بود. گفتم بسیار خوب. تو از من می‌خواهی با یک فرد خیالی ارتباط برقرار کنم تا یک رابطه غیر واقعی داشته باشیم. این همان دیواری است که بین ما قرار داده‌ای. چه احساسی نسبت به من داری که باعث می‌شود از یک فرد غیر واقعی چنین دیواری بسازی؟ در فرایند روان درمانی اغلب متوجه می‌شویم افراد در کودکی چنین پیامی دریافت کردند: اگر دروغ بگویی دوستت خواهم شد، دوستت خواهم داشت. اگر حقیقت را بگویی تو را ترک خواهم کرد. حتی اگر به زبان آورده نشود، معمولاً در عمل به کودکان منتقل می‌شود. در مقابل، کودک ممکن است درستکاری، صداقت و حتی سلامت عقلش را فدای عشق پدر و مادری کند که برای زنده ماندن به آنها نیاز دارد. بسیاری از ما زندگی را با این پیام مخرب ادامه می‌دهیم. چه به عنوان درمانگر و چه به عنوان دوست، ما باید این پیام را زنده کنیم. چون برای تو اهمیت قائلم. صادق خواهم بود. اگر تو از من شرم داری، تو را خجالت زده نخواهم کرد. تو مرا متهم میکنی که به تو آسیب میزنم، اما دروغ‌هایت تو را میآزارد. حقیقت غذای روح است و هرگز نمیتواند به تو آسیب بزند. اما دروغی که خود واقعیت را پشت آن پنهان میکنی، روحت را مسموم میکند. همه ما دروغ میگوییم. لحظه‌ای که یک نفر را دعوت میکنیم تا به ما نزدیکتر شود، سوالات همیشگی دوباره به ذهنمان هجوم می‌آورند. آیا می‌توانم چیزی را که دیگران قادر به تحملش نیستند با تو در میان بگذارم، یا باید احساسم را پنهان کنم؟ در گذشته مجبور بودیم با دروغ زندگی کنیم. درمانگر از ما دعوت می‌کند دروغ‌های ما را کنار بگذاریم تا بتوانیم حقیقت را با هم زندگی کنیم. اعتیاد به عشق یا اعتیاد به انکار. با این مسئله فصل رو ادامه میدیم. ما سعی میکنیم از احساسات خود بگریزیم، اما هرگز نمیتوانیم از کسی که هستیم فرار کنیم. نمیتوانیم از آنچه در لحظه در حال رخ دادن است فرار کنیم، مگر از طریق تخیل. با این حال، هنگام مواجه شدن با فقدان عشق گذشته، یک عشق خیالی میتواند اغوا کننده باشد. مردی برای فراموش کردن نامزد سابقش در پی روان درمانی آمده بود. او میگفت میدانم فکر کردن به او آزارم میدهد و به من صدمه میزند، اما نمیتوانم دست از انتظار کشیدن برای او بردارم. نمیخواهم به این احتمال فکر کنم که دیگر مرا نمیخواهد. مکسی کرد و ادامه داد: شاید به او معتاد شدم. بله، این مرد نه به نامزدش بلکه به انکار خودش معتاد شده بود. او میتوانست با این واقعیت که نامزدش او را ترک کرده است ارتباط برقرار کند، اما در عوض با توهم خودش تعامل داشت. او برمیگردد. او برای اجتناب از احساسات ناشی از شکست عشقی، اتفاقاتی را که رخ داده بود انکار میکرد و میکوشید در آرزوهایش زندگی کند. علت اعتیاد او نامزد سابقش نبود. آن دختر ناپدید شده بود. او به توهم خودش اعتیاد داشت. زنی خیالی که میخواست حرفایش را پس بگیرد، راه رفته را بازگردد و تا ابد با شادمانی در کنار مردی که رهایش کرده بود زندگی کند. گفت میخواهم او برگردد. به او گفتم میخواهی دختری که رفته برگردد؟ کیست که دلش نخواهد دختری که دست رد به سینه‌اش زده دوباره به معشوقش تبدیل شود؟ چرا باید دست از تلاش برداری؟ گفت میدانم اگر پافشاری کنم نتیجه منفی خواهد داد. برای اینکه به او کمک کنم تا متوجه غیر منطقی بودن حرفایش شود، آن را به نمایش درآوردم تا آن را ببیند و افکار غیر منطقیش را خارج از خودش بشنود. اگر به کسی که تو را طرد کرده اصرار کنی، ممکن است تو را بپذیرد. پس اشکال کار کجاست؟ گفت نمیخواهم منتظر او بمانم، اما دست خودم نیست. گفتم تو به جای فکر کردن به نامزدی که تو را ترک کرده، به تصویر خیالی او که در ذهن داری دل خوش کرده ای. با اینکه تو را پس میزند او را دوست داری و این نکته مهمی است. واقعا اینطور نیست؟ گفت نمیخواهم این احتمال را از سرم بیرون کنم که هنوز مرا میخواهد.
گفتم نمیخواهی این احتمال را از سرت بیرون کنی که ممکن است به شخص دیگری تبدیل شود. گفت خاطرات خوشی که با هم داشتیم مرا آزار میدهد. به او گفتم نه، خاطرات به تو یادآوری میکنند که در انتظار زنی نشسته‌ای که تو را ترک کرده است. انتظار برای چیزی که از دست رفته تو را آزار میدهد. وقتی زن او را ترک کرد، مرد واقعیت‌ها را انکار کرد و منتظر ماند تا دوباره او را بپذیرد. اگر منتظر بمانیم تا امور هستی طبق میل و خواسته ما پیش برود، باید هزاران بار در این دنیا زندگی کنیم. آن مرد کنار جاده زندگی منتظر زنی خیالی ایستاده بود که هرگز نمی آمد، در حالی که زندگی بی‌وقفه از کنارش می گذشت. واقعیت دردناک است، اما انکار خطرناک است. اگر منتظر یک زندگی خیالی بمانیم، زندگی کنونیمان را از دست می دهیم. وقتی با واقعیت فقدان مواجه می شویم، می توانیم برای آنچه گذشته است غمگین شویم و آنچه را که باقی مانده است در آغوش بگیریم. در هجوم امیال و خواسته ها تصور می کنیم حقایق می توانند بهتر از چیزی باشند که در این لحظه هستند. این مرد به عشق اعتیاد نداشت، بلکه به نامزدی که دیگر وجود نداشت معتاد بود و می‌خواست برگردد. زمان را به عقب برگرداند و یک زندگی سرشار از سعادت و خوشبختی را در کنار او آغاز کند. انکار داروی مخدر او بود. ناامیدی مطلوب. انکار به عنوان یک داروی مخدر انتخابی بیفایده است. هر چقدر هم چیزهایی را که در حال وقوع است انکار کنیم، باز هم اتفاق می‌افتد. چرا؟ انکار یک طرز تفکر است. آیا می‌تواند واقعیت را بشناسد؟ آیا تفکر می‌تواند جایگزین چیزی شود که اکنون وجود دارد؟ آیا تفکر می‌تواند واقعیت را ناپدید کند؟ به نظر می‌رسد گاهی ارزش امتحان کردن را دارد، به خصوص زمانی که مثلا شوهر از همسرش سوء استفاده می‌کند. زنی عصبانی بود چون همسرش دیگر مخارج خانه را نمی‌پرداخت و حلقه ازدواجش را دست نمی‌کرد. او به من گفت می‌خواست برای هزارمین بار مسئله پول را به او یادآوری کند، اما احساس ناامیدی کرده است. منطقی است. آیا موافقی که مطرح کردن دوباره آن ناامید کننده است؟ گفت نمی‌توانم باور کنم او سهم خودش را از هزینه‌ها پرداخت نمی‌کند. گفتم مشکلی نیست. برای اینکه چنین مسئله‌ای رخ دهد نیازی نیست آن را باور کنی. گفت متوجه نمی‌شوم. گفتم متوجه واقعیت نمی‌شوی. گفت من همچنان امیدوارم او تغییر کند. گفتم تو همچنان امیدواری واقعیت شوهرت تغییر کند. گفت آیا او نباید مخارج فرزندانش را بپردازد؟ گفتم آیا نباید همان شخصی باشد که شما می‌خواهید؟ گفت اگر میشد خیلی خوب بود. گفتم بله، همینطور است. میتوانیم آرزو کنیم که حقیقت داشته باشد، اما اینطور نیست. میتوانیم از چیزی که دیگر وجود ندارد عصبانی شویم یا مسیر دیگری را در پیش بگیریم. تسلیم شدن در این جاده به این معنی نیست که از خودت یا زندگی دست بکشی، بلکه به این معنی است که باید مسیر دیگری را انتخاب کنی. گفت میفهمم، من باید با واقعیت روبرو شوم. امید داشتن به اینکه چیزی که واقعی است و غیر واقعی تبدیل شود امید نیست، بلکه انکار است. یک بار دیگه میخونم. امید داشتن به اینکه چیزی که واقعی است به غیر واقعی تبدیل شود امید نیست، بلکه انکار است. زندگی ناگهان با توهمات ما برخورد می‌کند و نشان می‌دهد که مقاومت در برابر حقایق بیهوده است. این زن یا شوهرش هیچ کدام ناامید نبودند، اما توهم او ناامید بود. نیازی نیست از یک شخص یا خودمان دست بکشیم، بلکه باید از خیالات ناامید کننده دست برداریم. آنگاه رنج ما به پایان میرسد. او میبایست از انتظار برای تبدیل شدن شوهرش به کسی که مطابق خیالات خودش بود دست بردارد تا از درد و رنجی که آزارش میداد رها شود. ما خشمگین میشویم و پرخاش میکنیم چون امیدواریم زندگی طبق خواسته های ما پیش برود، اما این کار نتیجه‌ای جز گلودرد نخواهد داشت. زندگی همچنان همانطور که هست باقی میماند
وقتی بپذیریم خواسته های ما چیزی جز یک خیال نیست، به ناامیدی مطلوب میرسیم. یعنی متوجه میشویم انتظار کشیدن برای آنکه چیزی که واقعی است به غیر واقعی تبدیل شود کاملا ناامید کننده و بیهوده است. وقتی از قید داده‌های خیالی توهماتمان رها میشویم، میتوانیم موهبت‌های واقعی زندگی را بپذیریم. همونطور که ارنست بلوخ فیلسوف آلمانی اشاره می‌کند، امید واقعی زمانی اتفاق می‌افتد که دست دراز کنیم تا آنچه را که به ما پیشکش شده است بپذیریم. وقتی در جستجوی واقعیت برمی‌آییم، به چیزهای ممکن امیدوار می‌شویم. در آن لحظه به نظر می‌رسد که در حال گسترش هستیم. با این حال امید باعث گسترش ما نمی‌شود، بلکه گستره‌ای را آشکار می‌کند که خارج از توهمات ما وجود دارد. نوعی وسعت درونی که در وجود ماست ولی آن را فراموش کرده‌ایم. درمانگر به ما کمک می‌کند دروغ‌هایی را ببینیم که باعث شده‌اند چشم‌هایمان را به روی ناامیدی ببندیم. به این ترتیب می‌توانیم واقعیت را ببینیم، آن را دنبال کنیم و دوباره امیدمان را به دست آوریم. لحظه‌ای که از مسیر انکار برمیگردیم، مسیر امکان به روی ما گشوده می‌شود. ما باید از امید به خیال پردازی‌های ناامید کننده دست برداریم تا نسبت به آنچه حقیقی است امید واقع بینانه را به دست آوریم. در ادامه کتاب به مسئله نمیتوانم تحمل کنم میپردازد. ما به جای پذیرش واقعیت و ترک توهمات از زندگی میخواهیم صبر کند تا بتوانیم آن را کنترل کنیم. برای مثال ادعا میکنیم این خیلی زیاد است، ما آماده نیستیم یا آنچه رخ داده نباید اتفاق بیفتد. مرد تاجری که عصبانی بود گفت نمیتوانم تحمل کنم. او میدانست دارد چه کار میکند و کارش اشتباه بود. این مرد به همسرش به شکایت‌های او توجهی نکرده بود. زن هم وارد یک رابطه نامشروع شده بود. ما میگوییم نمیتوانیم تحمل کنیم، اما تحمل میکنیم. نمیتوانم تحمل کنم یعنی نمیخواهم این کار را بکنم. چه کسی میخواهد؟ به نظر میرسد زندگی علیه ماست. اما از آنجا که ما خود زندگی هستیم، نمیتوانیم خودمان را از آن جدا کنیم. زندگی ما را در بر دارد. آنچه علیه زندگی است، اعتقاد ماست که میگوید زندگی باید مطابق با خیالات ما باشد. باورهای ما همیشه نادرست از آن در میآید، زیرا زندگی از دستورات ما پیروی نمی‌کند. شاید به نظر برسد زندگی برای ما بسیار سنگین است، اما اینطور نیست. زندگی برای باورهای ما بسیار سنگین است و هر روز آنها را در هم می‌شکند. البته اگر خوششانس باشیم، وقتی باورهایمان خرد می‌شود به اشتباه تصور می‌کنیم که در حال فروپاشی هستیم. اما خیالات ما که به عنوان جوهر وجودیمان ظاهر می‌شوند، در حال نابودی هستند. چه کسی بهتر از فرزندی که امیدهای ما را برآورده نمی‌کند می‌تواند خیال پردازی‌های ما را از بین ببرد؟ مادری که نتوانسته بود به خوبی از پسرش در برابر پرخاشگری و بدرفتاری پدر محافظت کند، پسر بعدها در زندگیش مادر را تهدید کرده بود که باید از او حمایت مالی کند و ادعا می‌کرد که مشکلات او تقصیر مادرش است. او مدام به تهدید مادرش ادامه میداد تا اینکه مادر تسلیم شد و پول بیشتری پرداخت کرد. وقتی به او نشان دادم که پسرش چطور از او باج میگیرد و توضیح دادم چه روش‌هایی را امتحان کرده است تا بخشش پسرش را به دست آورد و چگونه تلاش او برای خرید صلح باعث جنگ و درگیری بیشتر شده است، او گفت اینها مرا میکشد. گفتم نه، اینها فقط توهمات تو را میکشد. سرش را به نشانه تایید تکان داد، لبهایش را جمع کرد و اشک ریخت. گفت اما نمیخواهم این رابطه آسیبی ببیند. گفتم چطور میتوانی به چیزی آسیب بزنی که دیگر وجود ندارد؟ او با پسری که در خیالاتش بود ارتباط داشت، نه پسر واقعیش. آرزو داشت پسرش هم با او ارتباط برقرار کند، نه با تصویری که به او نسبت میداد. او مادرش را یک فرد شرور میدید که سزاوار رنج ابدی است و باید تا زمان مرگ غرامت بپردازد. مادر میترسید رابطه خوبی که آرزویش را داشت آسیب ببیند.
اما این رابطه در واقعیت وجود نداشت و سالها پیش از بین رفته بود. پسر یک تصویر را می‌دید، نه مادرش را. مادر هم با یک تصویر ذهنی ارتباط داشت، نه با پسرش. زیرا در آرزوی پسری مهربان بود که مدت‌ها پیش ناپدید شده بود. وقتی توهماتمان را رها می‌کنیم، می‌توانیم حقیقتی را که از آن می‌ترسیدیم زندگی کنیم. وقتی این زن از انتظار کشیدن برای پسری که آرزویش را داشت دست کشید، دیگر تلاش نکرد عشق او را بخرد و به جای آن به پسر واقعیش عشق ورزید. به این ترتیب باجگیری‌های پسر هم به پایان رسید. قبل از دفن امیدهای از دست رفته، ممکن است دست به اعتراض بزنیم. چرا چنین اتفاقی می‌افتد؟ تفسیر: چرا واقعیت برای من رخ می‌دهد؟ زندگی در گوشمان نجوا می‌کند، چرا که نه؟ من برای دیگران هم اتفاق می‌افتم. این یک مسئله شخصی نیست. برای مثال، مرا در نظر بگیرید. همیشه میگفتم من هیچ وقت بیمار نمیشوم. بعد پزشکان تشخیص دادند که به سرطان مبتلا شدم. خیالات من که قبلا آنها را به عنوان واقعیت در نظر میگرفتم درون سطل زباله ذهنم افتاد. من دچار فروپاشی نشدم، بلکه افکارم از هم پاشید. سلولهای سرطانی برای رشد کردن در بدنم نیازی به هماهنگی با افکار من نداشتند. میگوییم نمیفهمم چرا چنین اتفاقی رخ میدهد. مشکلی نیست. هر اتفاقی میافتد نیازی به درک و فهم ما ندارد. چه آن را بفهمیم یا نه وجود دارد. ما بدون درک حقایق سعی میکنیم با کیهان معامله کنیم. با امیدواریم زندگی بگوید نمیفهمی مشکلی نیست. تا زمانی که آمادگی پیدا کنی آن را به تو نشان نخواهم داد. یکی از راه‌های مبارزه با حقایق این است که از درک همسرانمان خودداری کنیم و از آنها بخواهیم خودشان را توضیح دهند. یک زن خشمگین از شوهرش پرسید چرا اینقدر وقتت را صرف بازی شطرنج آنلاین می‌کنی؟ گفت چون از آن لذت می‌برم. زن گفت این کار بی‌معنی است، وقت تلف کردن از فایده‌ای ندارد. مرد به او جواب داد ببین من کارهایم را انجام دادم. الان زمان آزاد دارم. از این بازی لذت میبرم. باید چه کار کنم؟ دست از سرم برداری. زن گفت باید متقاعدم کنی این بازی چه فایده‌ای دارد. وظیفه مرد این نبود که همسرش را متقاعد کند چرا چیزی را دوست دارد که او دوست ندارد. زن سعی میکرد شوهرش را با درک نکردن مورد آزار و اذیت قرار دهد. به این امید که او بگوید تو مرا درک نمی‌کنی. بسیار خوب. تا زمانی که بفهمی چرا من حق دارم شبیه تو نباشم، من دیگر خودم نخواهم بود. او به شوهرش این پیام را میداد: چگونه میتوانم تو را تغییر دهم تا چیزی را بخواهی که من میخواهم؟ اگر بتوانم بر تو مسلط شوم، تمام مشکلاتم به پایان میرسد. این راهکار همیشه با شکست مواجه میشود، زیرا تفاوت‌ها هرگز تمام نمیشود. ما کل فرد را بدون اجزایی که دوست نداریم می‌خواهیم. اما این اجزا هستند که کل را تشکیل می‌دهند. همسران ما هرگز برای آنکه مطابق با درک و فهم ما باشند تغییر نمی‌کنند و برای تطابق با توهمات ما پیش قدم نمی‌شوند. چرا؟ واقعیت که شامل همه چیز است توهمات ما را نیز در بر می‌گیرد، در حالی که خیال پردازی‌های ما به گونه‌ای طراحی شده است که هر واقعیتی را از دور خارج می‌کند. ما متوجه نمی‌شویم که می‌خواهیم یک واقعیت را تغییر دهیم، واقعیتی که به هر حال وجود دارد، مثل شوهری که شطرنج دوست دارد. ما باید توجه بیش از حد به توهماتمان از مواجهه با واقعیت اجتناب می‌کنیم. زنی با شوهر بی‌عرضه و بی‌مسئولیتش که از کار کردن امتناع می‌کرد دعوا کرد. سالها به خاطر این رفتار شوهرش را سرزنش می‌کرد. حتی در دل به خودش افتخار می‌کرد که به خاطر دخترانش کار درست را انجام می‌دهد. بحث و جدال او چه دستاوردی داشت؟ او به دخترانش نشان می‌داد چگونه با یک شریک بی‌مسئولیت کنار بیایند.
منتظر بمانند تا او تغییر کند، از اینکه تغییر نمی کند شکایت کنند و به خاطر انتخاب خودشان برای رنج کشیدن مغرور باشند. قهرمانی در خودآزاری. ما انتظار داریم مردم و زندگی آنطور که ما می‌خواهیم تغییر کند و آنها تغییر می‌کنند، اما آنها به شیوه خودشان تغییر می‌کنند، نه طبق خواسته ما. وقتی آنها به شیوه ما تغییر نمی‌کنند، ممکن است توهمات ما از بین برود یا با شدت بیشتری به آنها پایبند بمانیم. اگر توهمات ما از بین برود، احساس رنج می‌کنیم. برای تاب آوردن در برابر از دست رفتن رویاهای ما نیاز نیست قوی باشیم. فقط باید بدون دویدن بی حرکت بایستیم و تماشا کنیم چطور حقایق دروغ‌ها را می‌سوزاند و از بین می‌برد. امیدها، افکار و ایده‌ها مانند پروانه‌هایی هستند که در شعله زندگی می‌سوزند. ما سعی می‌کنیم اتفاقاتی را که رخ می‌دهد کنترل کنیم، اما بیشتر شبیه موجی هستیم که می‌کوشد رودخانه زندگی را به حرکت درآورد. رودخانه پس از مرگ موج در ساحل همچنان پابرجاست. ما می‌کوشیم آنچه را که هست طرد کنیم، اما حقیقت نمی‌تواند ما را طرد کند. همیشه ما را در آغوش می‌کشد، هرچند ما تلاش می‌کنیم از آغوشش رها شویم. آیا می‌توانیم آغوش واقعیت را بپذیریم و آن را برگردانیم؟ مقاومت کردن مساوی رنج. وقتی زندگی را در آغوش می‌گیریم، نمی‌توانیم از درد کشیدن اجتناب کنیم. این امر اجتناب ناپذیر است. ما قبل از مرگ یا در لحظه مرگ هر چه را که داریم و هر کسی را که به او عشق می‌ورزیم از دست خواهیم داد. در مقابل رنج کشیدن اختیاری است. وقتی دچار دلشکستگی می‌شویم، ممکن است از ابزارهای دفاعی استفاده کنیم، یعنی دروغ‌هایی که به خودمان می‌گوییم تا از درد زندگی دوری کنیم. اما ابزارهای دفاعی ما، روش‌هایی که به کمک آنها از واقعیت دوری می‌کنیم، باعث رنج بیشتر می‌شوند. ما آنچه را که در حال رخ دادن است و احساسات ناشی از آن را کنار می‌زنیم. من عصبانی نیستم، فقط ناراحتم. نمی‌توانم باور کنم. او نمی‌تواند چنین منظوری داشته باشد. با همه اینها، زندگی همچنان در جریان است. آن زن دچار توهم را که شوهرش او را ترک کرده بود به یاد دارید؟ رویارویی با خیانت مرد و رنج ناشی از آن آسان‌ترین بخش ماجرا بود. بعدها در روند درمان متوجه شدیم که او سالها از رفتار شوهرش شکایت داشت، اما منتظر بود او به شخص دیگری تبدیل شود. قسمت سخت ماجرا مواجه شدن با این قضیه بود که او چگونه سالها شوهرش را به خاطر آنکه مطابق با خواسته‌های او رفتار نمی‌کرد سرزنش و طرد کرده بود. در واقع او نه با شوهرش بلکه با تصویری که از او در ذهن داشت ازدواج کرده بود. بنابراین سالها قبل از آنکه متوجه شود از شوهرش طلاق گرفته بود. او در انتظار تبدیل شدن مرد به شخصی که دلش می‌خواست خودش را از زندگی محروم و تنبیه کرده بود و این کار را وفاداری می‌نامید. او هرگز متوجه نشد وفاداری به چیزهای غیر واقعی خیانت به خودش محسوب می‌شود. ابتدا زن فکر می‌کرد شوهرش به او ظلم کرده است، اما در نهایت متوجه شد نسبت به خودش و شوهرش ظالمانه رفتار کرده است. وظیفه او پذیرش حقایق بود. شوهرش او را ترک کرده بود و زن هم شوهرش را. خودش و احساساتش را کنار گذاشته بود. مسئولیت پذیری در قبال زندگی که خودمان ساخته ایم دشوار است. اما بازی کردن نقش قربانی بسیار آسان است. آنها زندگی مرا ساختند. آوای دلفریب قربانی شدن چنان شیرین، خالصانه و درست به نظر می رسد که ما را از رودخانه زندگی بیرون می کشد. ما به دنیایی پناه می بریم که در آن دیگران بد هستند. ما خوب هستیم. و همه چیز کاملا واضح است. وقتی در خیالات خود غرق می شویم، فراموش می کنیم چه کسی هستیم. فضایی که این توهمات در آن پدید می آیند. در سایه قطعیت اطمینان بخش قربانی شدن می دانیم دیگران چه کردند، چرا این کار را کردند و چه باید می کردند. تمام این دانش به ظاهر ساده، واقعی و بدیهی است.
فقط فرضیات ماست که تنها در دنیای خیالی توهماتی که در ذهنمان می‌گذرد واقعیت دارد. در واقع ما هرگز نمی‌توانیم اعماق وجود یک شخص دیگر رو بشناسیم. از آنجا که درک ما از دیگران همیشه ناقص و جزئی است، دانش ما نیز همیشه دروغ است. تکه چوبی که به شکل یک درخت در نظرمان مجسم می‌شود. بایدها دستورالعمل ورود ما به جهان هستی‌اند. به دیگران میگوییم طبق نظر ما باید چگونه باشند. اما عالم هستی هرگز توجهی به خواسته ما ندارد و در مسیر خودش پیش می‌رود، نه مسیری که ما می‌خواهیم. زندگی مدام با بایدهای ما برخورد می‌کند. خیالات ما درباره اینکه آرزو می‌کنیم زندگی چگونه باشد. وقتی به جای زندگی در انتظار چیزی هستیم که می‌خواهیم احساس می‌کنیم توسط زندگی قربانی شده‌ایم. غافل از اینکه چگونه موجبات رنج خودمان را فراهم می‌آوریم. زنی افسرده که از دست شوهرش عصبانی بود گفت او بی احساس، بی فکر و ظالم است. از او خواستم مثال بزند، در حالی که اشک می‌ریخت توضیح داد چگونه شوهرش هنگام نزدیکی با رفتارهای خشن درد طاقت فرسایی را به او تحمیل می‌کند. وحشت زده از او خواستم توضیح دهد دقیقاً چه اتفاقی افتاده و دوباره دچار حیرت شدم. شوهرش حین رابطه از او اجازه می‌گرفت و زن هم هر بار رضایت می‌داد. زن گفت رفتار خشن او باعث می‌شود درد زیادی را تحمل کنم. گفتم او هنگام نزدیکی رفتار خشنی دارد، درست است؟ گفت بله، من که به شما گفتم. گفتم می‌توانیم از دیدگاه متفاوتی به موضوع نگاه کنیم. گفت بفرمایید. به او گفتم او از تو پرسید می‌تواند آن کار را انجام دهد یا نه؟ درست است؟ گفت بله. گفتم تو می‌توانستی بگویی نه، اما در عوض موافقت کردی. گفت او نمی‌خواست من نه بگویم. گفتم که اینطور؟ پس تو به خودت نگفتی. تو به او گفتی میتواند آن کار را انجام دهد. در واقع خودت این کار را کردی، چون به او گفتی میتواند این کار را بکند، اما به خاطر انتخاب خودت او را سرزنش میکنی. تو به خودت نگفته ای و او را به خاطر این انتخاب سرزنش میکنی. متوجه منظورم شدی؟ گفت از این زاویه به مسئله نگاه نکرده بودم. به او گفتم اگر از این زاویه به مسئله نگاه کنیم، وقتی او درخواستش را مطرح کرد چه احساسی داشتی؟ گفت از این کار خوشم نیامد. گفتم احساست نسبت به او چگونه بود؟ گفت عصبانی بودم. گفتم تو از دست او عصبانی بودی اما خشمت را سر خودت خالی کردی و از او خواستی به تو آسیب برساند تا خشم خودت را برطرف کنی؟ گفت فراموش کردم از دست او عصبانی هستم. به او گفتم که اینطور؟ تو از دست او عصبانی بودی، خشمت را فراموش کردی و با اجازه دادن به او برای آسیب رساندن به تو خشمت را سر خودت خالی کردی. انگار از او خواستی تو را به خاطر آنکه از دستش عصبانی هستی تنبیه کند. گفت بعد هم از او خواستم از غذایی که برای شام پخته بودم انتقاد کند. گفتم بله. دوباره از او خواستی تو را به خاطر عصبانی بودن تنبیه کند. آیا می توانیم بگوییم کسی که به تو ظلم کرده در واقع خودت هستی؟ این زن باور داشت شوهرش ظالم است. باید با احساس تر باشد و عاقلانه رفتار کند. با این حال با اجازه دادن به شوهرش برای آسیب رساندن به او نسبت به خودش ظلم کرده و بدون فکر عمل کرده بود. زن در جایگاه یک قربانی از مرد میخواست او را دوست بدارد، در حالی که از دوست داشتن خودش امتناع میکرد. این راهکار محکوم به شکست بود، زیرا عشق مرد هرگز نمیتوانست نفرت زن را نسبت به خودش از بین ببرد. با فروپاشی تصویر قربانی خیالیمان متوجه میشویم چگونه خودمان را قربانی کرده ایم. آنگاه اندوه پدیدار میشود و خود واقعیمان را آشکار میکند. با این حال به جای دست کشیدن از توهماتمان ممکن است به اشتباه از زندگی دست بکشیم. زنی که در یک رابطه سمی دست و پا میزند پرسید آیا قرار است
از شوهرم دست بکشم؟ گفتم نه، اما شاید دلت بخواهد از تنبیه خودت دست بکشی. گفت یعنی قرار است تغییر کنم؟ گفتم مسئله این نیست که قرار است تغییر کنی یا نه، مهم این است که آیا میخواهی این اتفاق رخ دهد یا نه. عبارت قرار است نوعی خشونت پنهان در خود دارد، یک دستورالعمل درونی برای انجام کاری که نمیخواهیم انجام دهیم، احساسی که نمیخواهیم در وجود داشته باشد و شخصیتی که نمیخواهیم از خودمان به نمایش بگذاریم. شاید بهترین کاری که میتوانیم در لحظه انجام دهیم این است که بپذیریم میخواهیم واقعیت را پس بزنیم و کمی بیشتر به توهماتمان بچسبیم. وقتی از همسرمان میخواهیم به تصویر خیالی مورد علاقه ما تبدیل شود، به توهماتمان میچسبیم. زنی در ازدواج دومش از عادتهای همسرش در تماشای تلویزیون، خرید دیویدی و وقت گذاشتن برای کارهای خیریه شکایت داشت. او اذعان داشت شوهرش مرد خوبی است، اما مدام تلاش میکرد او را متقاعد کند که سرگرمی‌هایش اشتباه هستند. بحث و مشاجره آنها بالا گرفته و شوهرش تهدید به طلاق کرده بود. رفتار دیگری که از نظر زن نباید انجام میشد. زن پرسید چطور میتوانم او را متقاعد کنم که وقتی تمام وقتش را در تعطیلات آخر هفته صرف تماشای فوتبال میکند کار اشتباهی انجام میدهد. گفتم او عاشق تماشای فوتبال است، پس چرا نباید چیزی را که دوست دارد دوست داشته باشد؟ گفت شما فوتبال تماشا میکنید؟ گفتم نه. وقتی او عاشق فوتبال است چرا نباید از تماشای لذت ببرد؟ گفت چون وقت تلف کردن است. گفتم طبق نظر چه کسی؟ گفت من. گفتم که اینطور؟ چون این کار از نظر تو وقت تلف کردن است نباید فوتبال تماشا کنی؟ اما از آنجا که این کار برای او لذت بخش است باید این کار را انجام دهد. گفت ولی من نمیتوانم تحمل کنم. گفتم شاید حق با او باشد. اگر نمیتوانی او را همانطور که هست تحمل کنی باید رهایش کنی تا بتواند زنی را پیدا کند که او را همانطور که هست دوست داشته باشد. گفت تسلیم. حالا شد. یا باید از آرزوی داشتن مردی که طبق خواسته های تو عمل میکند دست بکشی یا شوهرت را رها کنی. نمیتوانی از طلاق اجتناب کنی. یا باید توهم یکسان بودن را طلاق دهی یا او تو را طلاق میدهد. چون حاضرم شرط ببندم زن دیگری پیدا می شود که او را با وجود علاقهش به تماشای فوتبال در آخر هفته ها دوست داشته باشد. این زن میخواست شوهرش را کنترل کند تا منطبق با تصویری باشد که در ذهن خودش داشت. ولی ما هرگز واقعیت را کنترل نمی کنیم و واقعیت هرگز نمیتواند با تصاویر ذهنی ما سازگار شود. وقتی خیالاتمان را نادیده میگیریم با چیزی که وجود دارد پیوند میخوریم. تا آن زمان رنج ناشی از مقاومت ما در گوشمان زمزمه میکند تو در خیالاتت گم شده ای، به خانه برگرد. جلب توجه. ما به جای پذیرش یک حقیقت دردناک سعی میکنیم از شر آن خلاص شویم. سالها پیش در یک مهمانی شام یکی از آشنایانم از شوهرش، همسرم و من پرسید اگر میتوانستید در این دنیا هر چیزی در اختیار داشته باشید چه چیزی میخواستید؟ ما چند دقیقه فکر کردیم و جواب دادیم. وقتی نوبت به خودش رسید گفت از زمانی که مورد روانکاوی قرار گرفتم نیازی به جلب توجه دیگران ندارم. ابتدا از پاسخ او تعجب کردم و بعد متوجه منظورش شدم. او در بازی که خودش آغاز کرده بود شرکت نمی کرد. ما خواسته هایمان را آشکار کرده ایم. اما او این کار را نکرد. آنگاه متوجه یک حقیقت نگران کننده شدیم. او معتقد بود روانکاوی باعث از بین رفتن اختلال روانی او شده و شخصیت گذشته او را بازگردانده است. ما خواسته هایی داشتیم اما ظاهراً او آرزویی نداشت. از اینکه ما را در آن موقعیت قرار داده بود و سعی داشت خودش را پاک و بی‌آلایش نشان دهد عصبانی بودم و مهمانی برایم بسیار خسته کننده بود. او تصور میکرد باید از شر کسی که هست خلاص شود تا به چیزی که میخواهد تبدیل گردد. او به عنوان یک دوست صمیمی میخواست به من نشان دهد
باید از روان درمانی چه انتظاری داشته باشم؟ وقتی ما باید کسی را که آرزو داریم به آن تبدیل شویم رها کنیم تا بتوانیم شخصیت کنونیمان را درک کنیم. اگرچه درمانگران گاهی روان درمانی را یک فناوری مدرن می‌دانند، کلمه روانشناسی در اصل به معنای مطالعه روح و روان است. چرا بررسی روحی و روانی او باعث تحقیر او نسبت به آن شده بود؟ او نمی‌دانست برای بهبودی و التیام باید آشفتگی‌های درونیمان را بپذیریم، نه اینکه آنها را ریشه‌کن کنیم. اگر مردی اعتراف کند که یک دزد خرده پا بوده است، آیا باید اقدام او را محکوم کنیم یا خطای او و شخصیت نهفته در پس آن را بپذیریم؟ آیا می‌توانم به یک دزد اجازه دهم مرا لمس کند و تحت تاثیر قرار دهد؟ آیا می‌توانم آرزوهایی برای دزدی کردن را در وجود خودم پیدا کنم؟ اگر او جنبه‌هایی از وجود خودم را به من نشان دهد که از روبرو شدن با آنها هراس دارم چه؟ شفا و بهبودی زمانی اتفاق می‌افتد که ما اعماق وجودمان را هر چقدر هم آشفته و بیمار باشد دوست داشته باشیم. این حرف جالب را به یاد داشته باشید. روان درمانی چیست؟ زمانی که فردی با یک آشفتگی بزرگ با فردی با آشفتگی کوچکتر روبرو می شود، آسیب پذیری ذاتی ما در برابر زندگی هرگز از بین نمی رود. وظیفه ما حذف انسانیت نیست، بلکه باید از طریق پذیرش انسانیت دیگران انسانیت خودمان را بپذیریم. وقتی انسانیت دیگران را پس میزنم، چه چیزی را درون خودم محکوم میکنم؟ عیب‌های تو آینه ای است که من خودم را در آنها میبینم. وقتی به تو نگاه میکنم، آیا میتوانم نقایص تو، یعنی چیزهایی را که در خودم نفی میکنم، بپذیرم؟ با پذیرش این مسئله، فاصله ای که ما را از هم جدا میکند کمتر میشود. با هر پاسخ مثبت، یک قدم به پذیرش ژرفای طرف مقابل که در نهایت همان ژرفای وجود خودمان است نزدیکتر میشویم. در بخش آخر این فصل با موضوع منفی نگری صفر و عدم تضاد کتاب ادامه میده که در همایشی یکی از حاضران هدفش را از ازدواج توضیح داد. عدم تضاد یا رابطه‌ای بدون تعارض و درگیری. من هم به داستان‌های علمی تخیلی علاقه دارم، اما تعارض و درگیری در زندگی ما جا افتاده است. ما خواسته‌های متضادی درون خود و با دیگران داریم. ما همیشه خواسته‌های متفاوتی داریم. چون من جای شما نیستم و شما جای من نیستید. این یک مشکل نیست. مسئله این است که چگونه ساخته شده ایم. به یکی از دوستانم گفتم منفی نگری صفر یا عدم تضاد مثل آرزوی بازگشت به رحم مادر است. او گفته مرا اصلاح کرد. حتی در رحم مادر نیز ممکن است با تضاد روبرو شویم. جنین داروهایی را می‌خورد که مادرش مصرف می‌کند و مادر هنگام به دنیا آوردن نوزاد درد طاقت فرسایی را تحمل می‌کند. ما به دنبال روابط بسیار ایدئال و غیر واقعی هستیم که هیچ تعارضی در آنها وجود نداشته است. آیا می‌توانم آرزو کنم همه با من موافق باشند؟ بله. آیا چنین اتفاقی می‌افتد؟ خیر. آیا این نوعی تفکر منفی گرایانه است؟ نه برای رشد من. اگر یک قدم از خودم دور شوم و تصویر ذهنیم خواسته‌های پنهانی از دیگران را کنار بگذارم، یاد می‌گیرم مردم را همانطور که هستند بپذیرم. این اولین قدم به سوی شناخت عشق است. ما آرزوی دنیایی را داریم که در آن همه با هم کنار می‌آیند و شیر و بره در کنار هم در صلح و آرامش زندگی می‌کنند. چه داستان زیبایی! وقتی زندگی به شکل واقعیش ظاهر می‌شود، عصبانی می‌شویم. چیزی که من ترجیح می‌دادم اتفاق نیفتاد. ما یک دنیای خیالی می‌خواهیم تا از دنیای واقعی درونمان دوری کنیم. مشتاق داشتن همسرانی هستیم که فقط چیزهایی رو می‌خواهند که ما می‌خواهیم. گروه‌هایی که همکاری می‌کنند و همکارانی که با ما موافقند. کسی نباش که هستی.
کسی باش که من میخواهم. آنچه را که اتفاق میافتد با آنچه را که فکر میکنیم باید اتفاق بیفتد مقایسه میکنیم و میکوشیم به آرزوها و خواسته هایمان پناه ببریم. تمایل ما نسبت به منفی نگری صفر یا عدم تضاد ذهنیت منفی خودمان را آشکار میکند. اگر من نمیخواهم هیچ گونه تعارضی داشته باشم، تو را هم نمیخواهم. آیا برای هر دوی ما فضایی وجود دارد؟ آیا در من فضایی برای حقیقت وجود تو هست؟ اگر جهان هستی مثبت و منفی بودن را پذیرفته است، چرا ما نپذیریم؟ برای پیاده روی بیرون میروم. به بالا نگاه میکنم و خورشید، ماه، ستاره ها را میبینم. به پایین نگاه میکنم و مدفوع سگ را روی کفشم میبینم. ما در فرایند روان درمانی به درون خودمان مینگریم و با چشماندازی مواجه میشویم که به همان اندازه فراگیر است. ما دچار آشفتگی هستیم، اما سعی میکنیم هر بخش از واقعیت را که با خواسته ما مطابقت ندارد رد کنیم. وقتی تصمیم میگیریم چه چیزی را بپذیریم و چه چیزی را رد کنیم، قسمت‌هایی از خودمان را به مرگ محکوم میکنیم. ما میکوشیم خودمان را تطهیر کنیم تا مانند تصاویر مطلوبی که در ذهن داریم ظاهر شویم. این عشق نیست، بلکه نفرت از زندگی است. وقتی سعی میکنیم از زندگی فراتر برویم، آن را نفی میکنیم. برای رسیدن به عدم تضاد باید منفی نگری را در وجودمان از بین ببریم. یک کشیش درباره نفرتی که نسبت به خودش داشت با من صحبت کرد. از او پرسیدم بر اساس آموزه‌های دینی و اعتقادات شما خداوند شما را شبیه خودش آفریده است، درست است؟ او سرش را به نشانه تایید تکان داد. گفتم از دیدگاه خودتان آیا خداوند شما را دوست دارد؟ سر تکان داد. وقتی خداوند شما را شبیه خودش آفریده و دوستتان دارد، آیا بهتر نیست با دوست داشتن خودتان به او بپیوندید؟ چشمان او پر از اشک شد. موفق باشید.